سلام میکنم خدمت همه. خوشحال شدم از دیدن آقایون، خانم ها، به خصوص کسانی که با هم در رادیو کار میکردیم، آقای خرم، آقای گلپایگانی، آقای ایرج، خود آقای شاهرخ نادری و به خصوص خانم زنگنه که من افتخار داشتم که اولین کارشون رو من براشون بسازم، اون مجموعه موسیقی محلی ایران رو. اجازه میخوام در مورد خانم الهه یه نکته خیلی کوچیکی بگم. من یک کار با ایشون دارم به نام آوای تنهایی که سال 47 زمانی که دانشجوی دانشکده هنرهای زیبا بودم، دانشگاه تهران، این کار رو ساختم. اون موقع من 25-6 سالم بیشتر نبود، ولی افتخار بزرگی نصیبم شد که خانم الهه، آقای گلپایگانی و آقای فرهنگ شریف این مجموعه رو اجرا کردن. زمان آقای پیرنیا نبود، زمان آقای مینقبی بود. آقای گلپایگانی حتما یادشونه که زمان اجرای آواز این کار با آقای شریف واقعا خاطرات بسیار دلنشینی برای من بود. در مورد خانم الهه باید بگم زمانی که من قرار شد این کار رو بدم ایشون بخونن، با انتخاب خودم باشون صحبت کردم، به من گفتن بیا خونه تمرین کنیم. آمدم منزلشون، منزل بولوار ناهید، ساعت حوالی 11-12 بود. رسیدم اونجا، تازه از خواب بیدار شده بودن، آمدن و گفتن آهنگ رو برام بزن. من با پیانو زدم براشون و یه بار خوندم شعرش رو، شعر ترانه رو آقای تورج نگهبان سروده بودن که با خواسته من، به خواهش من، آنچه که من دلم میخواست در شعر بیان شده بود. حالا شاید نکته خیلی خاطر انگیزی که برای خود من هست، اون موقع من در جوانی عاشق دختری بودم که از آقای نگهبان خواستم در حیطه واژه ها و مطالب عاشقانه این شعر رو بگن که ایشون هم واقعا سنگ تموم گذاشتن. من یه بار آهنگ رو برای خانم الهه خوندم، ایشون گفتن خیلی خوب برو من میام سر ارکستر. گفتم خانم نمیخوان یه بار تکرار کنیم؟ گفت نه میام میخونم. و روز موعود آمدن. اون موقع در رادیو به صورت فعلی کار اجرا نمیشد، ارکستر میامد ساعت مثلا یک بعد از ظهر، یک و نیم بعد از ظهر تمرین میکردیم تا ساعت 3 مثلا یه رو آنتراکت میشد و بعدش هم خواننده میمد با ارکستر کار رو اجرا میکردن. ایشون تشریف بردن و بعد که ما تمرینامونو کردیم ایشون هم با ارکستر رو شنیدن، گفتن خب بریم ضبط. شروع کردیم به ضبط کردن. باور کنید که همونجا آهنگو یاد گرفت خانم الهه. و نکته ظریفی که میخوام بگم این است که من فاصله یه نوتی خوندم که به نظر من هر کسی جایش بود مطمئنن اون نوت رو اشتباه میخوند، ولی با گوش خوبی که داشتم و ذهنیتی که برای یادگیری آهنگ داشتم، یک فاصله از اون آکوردی که در ارکستراسیون من استفاده کرده بودم خوندم. و اگر اون آهنگ رو مطابقت کنیم با ملودی که من ساختم، یک نوتش فرق میکنه و اون همون یه نوتی است که خانم الهه به سلیقه خودشون خوندن و منم زیاد سختگیری نکردم، برای که دیدم در زیبایی کار فرقی حاصل نشد و همونقدر اگر کار زیبا بود زیباتر هم شد. مورد علاقه کسانی که آثار من رو دوست دارن هست. فکر نمی کنم خواننده زنی در ایران اون موقع و حالاش هم وجود داشته باشه که بتونه این اثر رو اونجوری که خانم الهه اجرا کردند اجرا کنه و همینجور آوازی که
آقای گلپایگانی با تاریخ فرهنگ شریف، یعنی اینی که من خدمت شما میگم که ما میدونید لامینور برای خواننده مرد جای صداش نیست و در واقع جای صدای زن هست، یعنی اصفهان لا، یه خوده به خاطر اون فراز هایی که در این آهنگ وجود داشت آوازش مشکل بود، ولی آقای گلپایگانی با چنان، نه که ایشون اینجا باشه من اینو بگم، آنها همیشه گفتم من عادت به تعریف بی خودی ندارم از کسی، چنان این آواز رو با مرکب خونی در مایه اصفهان اجرا کردن و با تبدیل فواصل با هم دیگه در راجه و عشاق و درآمد که واقعا جای حیرت بود برای من، برای کسانی که اونجا بودن و آقای شریف که در نهایت استادی تک نوازی این کار رو انجام دادن که متاسفانه افتخار دیگه نصیب من نشد با خانم الهی کار دیگه بکنم، ولی آثاری که خوندن، به خصوص آثاری که آقای خرم براشون ساختن و دیگران، اونقدر ماندنی، مانا و جذاب بوده که تونسته نام ایشون رو در تاریخ موسیقی ایران به عنوان یک خواننده بزرگ، خواننده‌ای که صداشون هدیه خداوند بود، آنچنان پرورش دادن، آنچنان با ادوات زیبا، ادوات بسیار مشکل و سخت آواز رو ترانه رو اجرا میکردن که ندیدم خواننده‌ای بتونه اینطور اجرا کنه. امیدوارم که خانوادهشون همیشه خوب و خوشحال و سلامت باشن، یاد ایشون برای همیشه در قلب من با همین یک کار جاودانه شد و خوشحالتر از این هستم که اثر من رو این خانم بزرگ جاودانه کردم، مثل خانم زنگنه و مثل آقای گلپایگانی و کسان دیگه که من باشون در مدت این 50 سالی که به صورت حرفه‌ای در زمینه موسیقی فعالیت کردم جاودانه کردم. از همه متشکرم، ببخشید که وقتتون رو گرفتم.